تو دنیا رسم و رسومات عجیب زیادی وجود داره، ولی بعضیاشون انقدر غیر منتظرن که مغز آدم از دیدنشون سود میکشه. مراسمی مثل راه رفتن روی آتیش، ازدواج با قورماغه، انداختن نوزادها از 20 متر ارتفاع یا خوابیدن زیر گله گاوها و خیلی مراسم عجیب دیگه که من حمید خسروی امروز تو این ویدیو براتون از یه سریاشون میگم. تو خیلی از جاهای دنیا مردم برای راضی کردن خدای باران مراسم خاصی دارن، اما آیین‌های هندی تو این مسئله منحصر به فرده. مثلا رسمی دارن که قورماغه ها رو توی یه عروسی سنتی هندو به عقد همدیگه در میارن به امید اینکه خدای باران خوشحال بشه و باران بباره. این مراسم وقتی انجام میشه که بارون‌های موسمی که معمولا بین ژوئن تا سپتامبر میان دیر کنن و مردم نگران خشکسالی بشن. توی این مراسم قورباغه نر رو خدای آب و قورماغه ماده رو فصل بارون مینامن و به صورت نمادین بین این دو پیوند ایجاد میکنن. این رسم توی فرهنگ هند جا افتاده و طوریه که حتی تو بعضی جاها برای راضی کردن خدای باران حیوانهای دیگه هم مثل سگ و الاغ رو به عقد همدیگه در میارن. مراسم بعدی تیمیتیه. تیمیتی یه مراسم آیینیه که تو ماه اکتبر یا نوامبر برگزار میشه. این مراسم به احترام دراواپاتی که همسر 5 برادر پانداوا توی حماسه مهاوارتا بوده انجام میشه. حالا کی بوده این دراواپدی؟ ایشون یه جورای شخصیت خیلی مهمی تو اساطیر هنده. میشه دختر شاه دروپدا که داستانش خیلی عجیبه چون از دل آتیش به دنیا میاد. به خاطر دستور مادر شوهرش هم میشه همسر 5 برادر. اما میگذره توی مجلس قمار این 5 تا برادر حسابی تحقیر میشن و توسط دشمناشون رکب میخورن. همین باعث میشه که اینا قسم بخورن که انتقامشون رو بگیرن. در نهایت جنگ بزرگی به اسم جنگ کورکشترا راه میفته و این وسط دروپدرا رو میگیرن و میارنش بین دشمنا و برای اینکه تحقیرش کنن میگن لباسش رو در بیارن. اما دروپدا که زنی مؤمن و شجاع بوده از کریشنا کمک میخواد و یک معجزه رخ میده. لباساش بی نهایت میشه و هرچی دشمنا تلاش میکنن که لختش کنن نمیتونن. حالا این مراسمی که برای دروپدا میگیرن اینجوریه که شرکت کنندگان روی آتیش راه میرن. تو خیلی جاهای دنیا این کار بیشتر یه جور نمایش قدرت و شجاعت، ولی توی ایالت تایمل نادوی هند و کشورهایی مثل سریلانکا، سنگاپور، مالزی، فیجی و حتی بخشای از آفریقای جنوبی این یک مراسم مذهبی به حساب میاد. تو بعضی از روستاها مردایی که تو این مراسم شرکت میکنن یک گلدون پر از شیر یا آب روی سرشون میذارن و از روی زغال داغ رد میشن. جشنواره بانی. جشنواره بانی یه مراسم خیلی خاص و عجیب غریبه که توی معبد دوراکوتا تو ایالت آندراپرداش در هند برگزار میشه. این مراسم رو مخصوصا فدایی‌های هندو انجام میدن و یه جور خیلی هم خشن و هم پرهیجانه. این فدایی‌ها هم جلوتر در موردشون صحبت میکنیم. ماجرا اینجوریه که هر ساله 100 نفر از ایالت‌های آندراپرداش و کارناتاکا جمع میشن و چوب‌های بزرگی به اسم لاتیس رو دست میگیرن و شروع میکنن به زدن همدیگه. این مراسم به یاد کشتن یک شیطان توسط شیوا برگزار میشه. مردم اعتقاد دارن که این کارشون یک جور ادای احترام به شیواست. حالا مراسم چجوری انجام میشه؟ این جشن شبانه و دقیقاً در نیمه شب برگزار میشه، وقتی که بت‌های خدایان رو از معبد بیرون میارن و مردها شروع میکنن به زدن به سر و کله هم. این جشن بیشتر از 100 سال قدمت داره. جالب اینجاست که قبلا به جای چوب از تبر و نیزه استفاده میکردن. میگن در سالهای اخیر خیلی‌ها زخمی شدن ولی مرگ و میری گزارش نشده. یکی دیگه از عجیب‌ترین سنت‌های هندی‌ها پرتاب نوزادان از پشت بامه. این مراسم سالانه به مدت بیش از 700 سال بین هندوها و مسلمانان هند برگزار میشه. مراسم در 2 مکان خاص انجام میشه. توی این مراسم نوزادان توسط یه فرد با تجربه از ارتفاع حدود 30 تا 50 فوتی تکون داده میشه و به پایین پرتابش میکنن. نوزادا هم از بالا به پایین روی این ملافه‌ای که مردها دورش گرفتن میافتن. بعد از پرتابم نوزادان بلافاصله به والدینشون برمیگردن. مردم باور دارن که این کار باعث خوششانسی، سعادت و سلامتی برای کودک و خانواده‌اش میشه. بر اساس گزارش‌ها این مراسم به زمانی برمیگرده که مرگ و میر نوزادان زیاد بوده و علم پزشکی تو زمان کم. گفته میشه که یکی از قدیس‌های هند به والدین بچه‌های بیمار پیشنهاد میکنه که برای نشون دادن اعتمادشون به خدا یه زیارتگاه بسازن و بچه‌های مریضشون رو از پشت مام به پایین پرتاب کنن. افسانه‌ها میگن که
مردم محلی این کارو کردن و بچه‌هاشون رفتن از بالا پرتاب کردن پایین و وقتی این کارو کردن گفته شده یک ملافه به طرز معجزه‌آسا تو هوا ظاهر میشه و نوزادان رو در خودش جای میده. از اون زمان والدین قول دادن که نوزاداشون رو به عنوان پیشکش به خدا از بالا پرتاب کنن. جالب اینه که میگن تا حالا هیچ مصدومی هم این رسم نداشته. میدونیم که بیشتر این سنت ها از باور عمیق مردم به یک قدرت برتر ناشی میشه. مردم هند هم که میدونید خوراک این چیزان رو به این مسائل خیلی اعتقاد دارن. میگن چند سال پیش حدود سال 2009 وقتی یه ویدیو از این مراسم منتشر شد، کمیسیون ملی حمایت از حقوق کودکان تصمیم گرفت تحقیقاتی در این زمینه انجام بده و دستور توقف این مراسم رو صادر کنه. کامبالا یک جشنواره سنتی و هیجان انگیزه که تو ایالت کارناتاکا در جنوب هند برگزار میشه. این جشنواره در واقع یک مسابقه گاومیش‌دوانیه که کشاورزا حسابی بهش علاقه دارن. مسابقه معمولاً از نوامبر تا مارس توی شالیزارهای گلالود برگزار میشه. زمین مسابقه هم یک مسیر گلی و خیسه که گاومیش‌ها باید ازش عبور کنن. هر تیمی هم شامل یک جوکی که همون سوارکار میشه و یک جفت گاو تشکیل میشه. جوکیا باید گاومیش‌ها رو هدایت کنن و با یک تیم دیگه که همزمان با اونا شروع کرده رقابت رو مسابقه بدن. این جشنواره هم یک جور سرگرمی هم نشونه‌ای از احترام کشاورزا به گاومیش‌ها. برنده شدن تو این مسابقه افتخار بزرگی برای خانواده و روستاست و خیلی‌ها برای این مسابقه حسابی قبلش تمرین میکنن. مراسم بعدی که مراسم ششم میشه جالیکاتوه، یکی از عجیب ترین سنت های هندی که تو تایمیل نادو برگزار میشه. تو این ورزش خطرناک مردا باید با گاوهای خشمگین روبرو بشن و حتی اونا رو رام کنن. این کار توی جشن برداشت محصول جنوب هند انجام میشه. توی این مراسم مردها یک گاو نر رو توی یک گذرگاه باریک تعقیب میکنن و سعی میکنن به شاخهای گاو بچسبن و جایزه‌ای که بهش وضع شده رو بگیرن. این ورزش یکی از قدیمی ترین سنت های هندیه که به حدود 2500 تا 1800 سال قبل از میلاد برمیگرده. گاوهای نرم که تو این ورزش استفاده میشن به صورت وحشی پرورش دادن و کلی هم باشون کار کردن که حسابی قدرتمند باشن. مردا تو این ورزش اجازه ندارن سلاح هم کنن، اما در مقابل شاخهای گاو نر رو حسابی تیز میکنن تا خطرناک بشن. با اینکه نه گاو نر و نه شرکت کننده قصد کشتن همدیگر رو دارن، بین سالهای 2008 تا 2014 43 مرد و 4 گاو نر جان خودشون رو از دست دادن. معنی این جالیکاتو هم میشه سکه هایی که به شاخ گاو بسته شدن. تو سال 2014 این ورزش تو دادگاه عالی هند به همراه ورزش هایی مثل ورزش کامبالا ممنوع شد، اما تو اعتراضات سال 2017 دولت دوباره با برگشت این ورزش ها به جایگاه اصلیشون موافقت کرد. توی هند یک رسم عجیبی دیگه هم هست به نام گردان پوجا که بعضی از مردم روستای مادیا پرداش انجام میدن. توی این رسم آدم‌ها باید روی زمین دراز بکشن و گاوهایی که رنگ‌های شاد روی بدنشون زده شده و زنگ و گلدسته‌های زیبا بهشون آویزونه از روشون رد بشن. میگن این آیین برای کسایی که تو شرکت میکنن خوششانسی و سعادت میاره. توی این مراسم اگرچه مردم محلی شدیداً زخمی میشن، اما هر ساله همین کارو هنوزم انجام میدن. میگن جراحات جزئی هم که توی این آیین اتفاق میفته رو با ادرار و مدفوع گاو درمان میکنن. تو جنوب هند تو ایالات کرلا یک آیین مذهبی خاص به اسم گارودان توکام برگزار میشه که به معنی آویزون شدن مثل عقابه. این مراسم برای الهه کالی که یک الهه خشمگین و قوی توی آیین هندوه انجام میشه. حالا ماجراش چیه؟ مردایی که توی این مراسم شرکت میکنن خودشونو شبیه گارودا، همون پرنده عقاب مانند و اسطوری هندو در میارن، یعنی لباس مخصوص و آرایش سنتی میکنن. بعد روی پشتشون قلاب‌های فلزی فرو میکنن و اونا رو از یک چوب افقی آویزون میکنن. اینجوری که معلق تو هوا هستن، بعدش با یک وسیله متحرک توی جمعیت میچرخوننشون. یکی دیگه از عجیب ترین و خاص ترین جشن‌های هند آمبوباچی ملاست که هر ساله توی ماه ژوئن توی معبد کاماخیا برگزار میشه. این جشن 3 روزه و مربوط به الهه ساتی. مردم اعتقاد دارن که تو این 3 روز الهه ساتی داره عادت ماهانه رو تجربه میکنه. حالا ماجرای کلیش چیه؟ طبق یک افسانه قدیمی، ساتی همسر خدای شیوا
بعد از اینکه پدرش به شیوا بی احترامی میکنه خودش رو توی آتیش میندازه و میمیره. شیوا هم که خیلی عصبانی میشه شروع میکنه به رقص تخریب، رقصی که اگه کامل انجام بشه دنیا نابود میشده. برای اینکه جلوی این فاجعه گرفته بشه خدای ویشنو بدن ساتی رو تکه تکه میکنه و هر تکهش رو به یه جایی از زمین میندازه. معبد کامخیا دقیقاً جایی ساخته شده که اعتقاد دارن رحم و اندام تناسلی ساتی اونجا افتاده. حالا هر ساله در ماه ژوئن مردم باور دارن که الهه ساتی داره چرخه قاعدگیش رو پشت سر میذاره. به همین خاطر 3 روز در معبد بسته میشه و هیچ کس اجازه ورود نداره. معتقدن که کل معبد قرمز میشه تو این 3 روز که نمادی از اون خون قاعدگیه. تو این 3 روز زنها این دوران رو جشن میگیرن و برای باروری و خوشبختی دعا میکنن. روز 4 معبد دوباره باز میشه و یه چیز خیلی خاص به زائران داده میشه. مثلا یه تیکه پارچه که گفته میشه با مایع قاعدگی الهه ساتی آغشته شده. در آخر هند از این رسم و رسومات عجیب غریب زیاد داره. اگه دوست داشتید حتما تو کامنت ها بگین که ویدیوهای بعدیش رو هم بسازم. در آخر بگید به نظرتون کدوم یکی از این رسومات هند عجیب و غریب تر بود و اگه خوشتون اومد از این ویدیو لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.